در روزگاری که مردم از روستای بغلی اسب وارد می‌کردندی، بریم سر اصل داستان. ایست! واردات اسب به دستور کدخدا ممنوع میباشندی. ای رعیت بدبخت، تو را چه می شود؟ چرا جلوی ورود اسبم را گرفتندی؟ چرا؟ تو اگر از کره الاغ‌های ساخت فینیتو حمایت نکنندی، پس هزینه ما را چه کسی می دهندی ای نادان؟ باید از کالای داخلی حمایت کنندی. کره الاغ‌های شما زود مریض می شوندی و زیاد می جفتکند. عمه شما جفتک می زند پدر سوخته. قالقال بیا این دسیسه غربی رو ببر بیرون، به کره الاغ ما می توهیند. چه کنیم کدخدا؟ راه حل خردمندانه‌ای دهید. هر کس از این اسب لاکچری ها می آورد به من باید یکی هدیه بدهد. اگر سختتان شد هزینه گمرکی را دوبل بدهید تا زحمتتان نشوندی. ای توف به عوارضی که خرج بیت کدخدا و دوروبریاش شوندی و اینگونه اسب‌های لاکچری با مدیریت هوشمندانه کدخدا وارد فینیتو شدندی. من موندم تو کدوم تاریخ واردات اسب و شتر رو ممنوع کردن، اونم به خاطر حمایت از الاغ داخلی.